سهراب عزیزم، میخواهم از لحظه لحظه هایم برایت بنویسم، حتی اگر نامه‌ام را نخوانی. ساعت 5 بامداد است. ناگهان از خواب پریدم چون خواب عجیبی دیدم. تو تابلوی بزرگ درختانت را به پشت گرفته بودی و میدویدی. کوچه‌ای بود سبز، مثل آن شعر تو، نرسیده به درخت. کوچه باغی است که از خواب خدا سبزتر است و در آن عشق به اندازه پرهای صداقت آبی است. سهراب، چی شده؟ خوردی زمین؟ دماغت داره خون میاد. در این کوچه هایی که تاریک هستند، من از حاصل ضربه، تردید و کبریت میترسم. من از سطح سیمانی قهر میترسم. بیا تا نترسم. من از شهرهایی که خاک سیاهشان چراگاه جرس ثقیل است. میخواستم برات نامه بفرستم. نشونی نداشتم ازت. این بار خواستی نامه بفرستی؟ بنویس دنیا سهراب سپهری. نامه به دستم میرسه. کجا بودی حالا؟ چی داری برام؟ من از مصاحبت آفتاب می آیم، مفسر گنجشک های دره گنگم.
تو چقدر یادنده ای دختر. گفته بودم نیا. نزن گناه داره حیوان. نزن. از چه عصبانی هستی؟ این کارتون برای چیه؟ نصب کردم برای بچه دار شدم. بالاخره زن گرفتی. نه بیبی، اون یه آشناست. خب یه آشنا میتونه همراه خوبی باشه. اسمش چیه؟ سایه. سایه دیگه چیه؟ بیبی ها، اینجا رو نگاه کن. این اسمش سایه است. تو بگیر، من خودم یه اسم خوب براش میذارم. چیه همسفر؟ چرا ناراحتی؟ قشنگ یعنی چی؟ پشت تبریزی ها قفلت پاکی بود که صدایم میزد. پای نیزاری ماندم. باد می آمد. گوش دادم. چه کسی با من حرف میزند؟ سوسماری لغزید. راه افتادم. یانجزاری سر راه. بعد جالیز خیار. بوته های گل رنگ و فراموشی خواب. ته باغ ما یک اتاق بود. اسمش اتاق آبی. ما در این اتاق زندگی میکردیم. یک روز مادرم وارد اتاق آبی میشود. مار چنبر زده‌ای در تاقچه میبیند. میترسد. دیگر در اتاق آبی فرش نبود. صندوق مخمل نبود. لاله و آینه نبود. هیچ چیز به خالی اتاق چنگ نمیزد. اتاق آبی ته باغ تنها مونده بود. انگار تجسد خواب یکی از ساکنان ناشناس خانه ما بود. رویاهایم در تاقچه هایش خاموش می شد. دوست ندارم اینجا روشن باشه. تاریک باشه بهتره. مار تو رو هیچ وقت نیش نمیزنه؟ نه، هیچ وقت نیش نمیزنه. لاله برو دیگه همین اتاق نیا.
طوری شده سهراب؟ نه، فقط یه فکری به سرم زد. این روزا وقت چقدر تنگه. اما عیب نداره، میشه قانع بود، اطرافو دید. سهراب تو چت شده؟ این روزا چرا اینقدر سرگردونی؟ چیزی نیست، کارایی دارم که باید جمع جورش کنم. سلام آقای سفری. سلام. ببخشید میتونم با شما یه عکس بگیرم؟ داش لطفاً راهو باز کن ما رد شیم. حالا از شانس ما همه میخوام با شما عکس بگیرن. تو واقعا میخوای اینجا پیش این آقای بمونی؟ بده آن نرماله. با تو هم. آقای سفری فکر کنم قرارمون یادت رفته. من هنوز کارم تموم نشده دوست عزیزم. الان نمیشه. زنم پا به ماهه، میخواد بزاد. باید ازش مراقبت کنم. نمیتونم مهمون داره کنم. برین یه وقت دیگه بیا. بفرما. یه چیز دیگه، بیا این نقاشی تا اینجا برده برو. زنم ببینه خوف میکنه. همین الان بیا. همین الان بیا. دستکش از دست ظریف و سفید خود بیرون کشید و با آن به مارشال‌های خود اشاره‌ای کرد و این فرمانی بود که عملیات شروع شود. مارشال‌ها به همراه آجودان‌های خود در جهات مختلف شتافتند و چند دقیقه بعد قسمت‌های مهمی از ارتش فرانسه به سرعت به سمت ارتفاعات پراتسن که نیرو سهراب دیر کردی، نگرانت شدم. چقدر اینجا تاریکه. بذار منم کمکت کنم. اینا غبار گرفته، لباست خاکی میشه. اگه قراره تو خاکی بشی بذار منم خاکی بشم. چقدر این قشنگه. ندیده بودم. این مال من. این برای هر نیست. من که نگفتم به من بفروشیش. مگه قرار نبوده که از تابلوتو به من هدیه بدی؟ من اینو میخوام. مثل خودمه، غمگین و تنها.
صورت سهراب چقدر زمخت و تیره کشیدی؟ اصلا لطیف بودنش در نیومده. خب یه زمختیایی هم داشته. فکر نمی کنم. تو چرا همیشه این همه راجع به حرفای خودت مطمئنی؟ خب من به خاطر شعراش میگم، به خاطر نوشته‌هاش، به خاطر نقاشیاش. به نظر من سهراب آدم خیلی لطیفی بوده. چه لاله قشنگی. من اینو ازت میخرم. عمویم نشانه رفت. از رابطه مار و آب و باروری خبر نداشت. نه از اساطیر خبر داشت و نه تاریخ ادیان خوانده بود. نمیدانست که برخورد با دو کبرای به هم آمیخته برای هندوی جنوب چه معنی بلندی دارد. عمویم به روی حیوانی نشانه رفته بود که مسیح مروجین خود را وامی دارد از او سرمشق بگیرند. دوباره فکر منو بردی سمت سایه. هرچی بهش میگم ساغر، اینقدر کار نکن تو مثلا پا به ماهی. گوش نمیکنه، نمیفهمه. در مورد سایه حرفات ناتمام موند. سهراب یه بار قرار بود کشته بشه اما قصر در میشه. چرا میخواستن بکشم؟ آخه اینجوری که نمیشه. پس ما چجوری حرفمون و فکرمون رو هم بریزیم ها؟ لااقل شب و بیا هتل تا بتونیم اینجوری با هم یه نتیجه‌ای برسیم. چه بگم؟ استاد جانم، شما ندیدی یک هفتر سفید بپره بر اون بالا بشینه؟ نه ندیدم. حال روز این بیچاره رو که میبینی. اون وقت تو چطوری میخوای شب اینجا بمونی ها؟ اون آدم نرمالی نیست. ممکنه تو خب یه بلایی سرت بیاره. اصلا سلا نیست که تو اینجا بمونی. سیمین، اولین بارم نیست که اینجا میام. خب ببینید، هر کدومتون هر مطلبی در مورد سهراب سپهری دارین ببرید هتل، تحویل خانم سیمین سرابی بدید، بعد بررسی میکنیم. ببخشید آقای قوی‌تن، معذرت میخوام، من این لحظه با شما کار داشتم. بفرمایید. میخواستم در مورد این نوشته ها باهاتون صحبت بکنم. ببینید من این نوشته ها رو دارم، فکر میکنم به داستان فیلمتون خیلی کمک کنه، یعنی خیلی جالبتر و جذابترش کنه. خب ممنون، اما گفتم که ببرید هتل، تحویل خانم سرابی بدید. بله میدونم، ولی خب قضیه اینه که این نوشته‌ای که من دارم و نمیتونم دست هر آدمی بسپارم، اطمینان نمیکنم. خب اگه اطمینان نمیکنید خب پس
برای چی اومدید؟ خب اومدم بدم دست خود شما دیگه. بده من. خب نه ولی اینجوری نمیشه، ببخشید. خب چطوری میشه؟ من حتما باید خودم پیشتون باشم. شما خانم؟ من خاطره هستم. ببین خاطر خانم، اگه میخواید کمکی به ما بکنید، مطلبی بدید، حتما ببرید بدید مطلبتون رو به خانم سرابی، ما بررسی میکنیم. ببخشید. موقع که توی نیویورک زندگی میکرد یه پاتوقی داشت، یه کافه بود که بیشتر مشتریاش یه نقاش بودن یا خریدارای تابلوی نقاشی. بیشتر شبیه یه بازار حراج بوده تا یه کافه، جای آرومی نبود. بیشتر مشتریای اون کافه حتی پول نداشتن یه وعده از مشروبشون رو بپردازن. یه روز وقتی که این دلالا میخوان تابلوی مست دائم الخمر رو به قیمت $800 بخرن، یه سر و کله سهراب پیدا میشه با اون تابلوی نقاشیش که روش کنده درخت کشیده بود. نظر دلالا جلب میشه به تابلوش، میخوان تابلوی سهراب رو $1000 بخرن. کافه میریزه به هم. اون نقاش مست از عصبانیت شیشه مشروبشو میزنه زمین، بعد یه نگاه به سهراب میکنه، تابلوشو برمیداره میره. همه اونایی که تو کافه بودن با نگاه غضب به سهراب نگاه میکردن. الا یه دختر جوون زیبا با چشم ابروی مشکی که به سهراب لبخند میزد. سهراب قهوه‌شو خورد، تابلوشو برداشت و از کافه زد بیرون. توی یه کوچه تاریک، غافل از این که اون نقاش مست پشت یه تیره که چراغ برق خاموش کمین کرده تا با چاقوش قلب سهراب رو پاره کن. سهراب ناغافل از همه چیز هی نزدیک و نزدیکتر میشه تا اینکه یه صدای اون دختر با چشم و ابروی مشکی متوقفش میکنه. برمیگرده میبینه همون دختر است. میگه استاد، من از تابلوی شما خوشم اومده، میخوام $1000 بخرمش. بعدش پولو به سهراب میده، تابلو رو ازش میگیره و میره. موقع رفتن به سهراب میگه فردا شب برای خوردن یه قهوه بیا پیش من. سهراب به راه خودش ادامه میده تا اینکه اون نقاش مست یهو جلوش سبز میشه. تابلوی نقاشیش دست چپش، چاقوشم تو دست راستش که پشتش مخفی کرده به سهراب نزدیک میشه. سهراب وقتی میبینتش خوشحال میشه. میگه چه خوب که شما رو دیدم، من از تابلوی شما خوشم اومده، $1000 میخرمش. پولو میذاره تو جیبش، تو جیب نقاشه،
تابلو رو ازش میگیره. نقاشه بهت زده به سهراب نگاه میکنه و سهراب میره. سیمین بیا. تو چت شده؟ از موقعی که اومدی دائم بهونه میگیری. من چم شده؟ تو چت شده؟ به نظرت این رفتارا طبیعیه؟ ما اومدیم اینجا راجع به زندگی سهراب بنویسیم یا اومدیم خونه یه مرد دیوونه رو ببینیم؟ واقعا جای پای سهراب اینجاست؟ روستای چنار اینجاست؟ گلستانه اینجاست؟ به نظرم ما دیوونه. ببین حرفاش خوبه، یه چیزایی میگه که هیچ جا نشنیدم. هرچی نباشه پدرشم که معلم سهراب بوده. تو فقط یک کم برام فرصت درست کن، همه چی درست میشه. باید کمکم کنی. باشه هرچی تو بگی. در شهر من موزه نبود، گالری نبود، استاد نبود، منتقد نبود، کتاب نبود، فیلم نبود، اما خویشاوندی انسان و محیط بود. تجانس دست و دیوار کاهگلی بود، فضا بود، تراوت تجربه بود. میشد پای برهنه راه رفت و زبری زمین را تجربه کرد. میشد انار دزدید و مورال تازه‌ای را طرح ریخت. پی چی میگردی؟ پی خودم. زنجیر از چرخ دنده خارج شده. وایسا باز بچه، بالاخره که میگیرمه. مدرسه خوابهای مرا قیچی کرده بود، نماز مرا شکسته بود، عروسک مرا رنجانده بود،
پودن همه درسات خوبه، اما عیبت اینه که نقاشی میکنی. هرگز کافکا به اندازه من این ترس را نچشید. باز تو چه غلطی میکنی بچه؟ برو گمشه خونه لاله. کجاست این سهراب؟ چرا چند روزی مدرسه نیومده؟ اون مریضه، دل درد داره. بگو فردا بیاد از درسش عقب نیفته. ز جمعه تا ز شنبه گفته نالان نکردم هیچ یادی از دبستان. من از خیلی چیزها میترسیدم. از مادیان سپید، از مدیر مدرسه، از قیافه عبوس شنبه. شهر من الفبا را از یاد برده بود، اما حرف میزد. جولانگاه قریحه بود، نه جای قدم زدن تکنیک. در چنین شهری ما به آگاهی نمی رسیدیم، اهل سنجش نمی شدیم، شکل نمی دادیم. در حساسیت خود شناور بودیم، دل می باختیم، شیفته می شدیم. وانچه می اندوختیم پیروزی تجربه بود. تویی؟ دوچرخه رو بیار داخل. به خوابونش همینجا. سال نکشید مادرشمو نتونست داغ لاله رو تحمل کن. همه یه غم و قصه ها رو گذاشت گوش منم و
تو چرا پیر شدی پسر؟ منو شناختی؟ یه معلم هیچ وقت شاگردشو فراموش نمیکنه. اونم شاگردی که خاص باشه، خیلی خاص. از بعد از مرگ لاله دیگه ندیدمت. خارج بودم. کجا؟ فرانسه، ایتالیا، اتریش، آمریکا، ژاپن، هند. این که مارکوپولو بود. پس ترک دیار کردی. همش خارج نبودم، رفت و آمد داشتم. چرا لاله خودکشی کرد؟ پاشو از اینجا برو، اگر نه با ترک زیاد میکنم. دود میخیزد ز خلوتگاه من، از خبر که یابد از ویرانم. با درون سوخته دارم سخن، کی به پایان میرسد افسانه. دست از دامان شب برداشتم تا بیاویزم به گیسوی سحر. خویش رو از ساحل افکندم در آب، لیک از ژرفای دریا بی خبر. بر تن دیوارها طرح شکست، کس دگر رنگی در این سامان ندید. کسی نیست. بیا زندگی را بدزدیم، آن وقت میان دو دیدار قسمت کنیم. بیا با هم از حالت سنگ چیزی بفهمیم. بیا زودتر چیزها را ببینیم. بیا تا برایت بگویم که تنهایی من چند تازه بزرگ است. چرا چمدون تو با خودت جابجا میکنی؟ بیا بذارش پشت ماشین. پیشم باشه بهتره، لازم میشه. با پدرم تلفنی صحبت کردم، بهش گفتم میخوام یه چند روزی کارشام بمونم. موافقت کرد، گفت با فرماندار صحبت میکنه مهمانسرا در اختیارمون بذارن. اما مادرم ناراحته. خب حق داره، ولشون کردی آمدی اینجا. موضوع این نیست. چیه پس؟ پسر داییم از آمریکا برگشته، باز اصرار داره که بیان خواستگاری. انوشو میگی؟ چه میکنه؟ به سفارش پدرم توی سفارت اونجا کار میکنه. آمریکا که بودم مدتی برای نقاشی میامد پیشم. هنوزم نقاشی میکشه؟ پدرم پشت منه. من مطمئنم من هر مردی رو بخوام با هر سنی اون مخالفت نمیکنه. سهراب، سایه، بیا به دشت شقایق بریم، درباره آینده حرف بزنیم، زندگی کنیم مثل شعرهات. تا شقایق هست زندگی باید کرد.
پدر جان شما چطور از حضور سایه ببخشید دختر وزی بی اطلاع هستید؟ امرتون. شما آقای سپهری درسته؟ بله. من پسر فرماندار هستم. خوشوقت. قربون شما. پدر امشب ایشون رو به ضیافت شام دعوت کردن. خواستم بهشون اطلاع بدید. چشم. حتما. متشکرم. در ضمن به ایشون ابلاغ بفرمایید که خودم شخصاً خدمتشون میرسم برای تشریف فرماییشون. قایقی خواهم ساخت، خواهم انداخت به آب، دور خواهم شد از این خاک غریب که در آن هیچ کسی نیست که در بیشه عشق قهرمانان را بیدار کند. قایق از تور تهی و دل از آرزوی مروارید همچنان خواهم راند. نه به آبی ها دل خواهم بست، نه به دریا پریانی که سر از خاک به در میارند و در آن تابش تنهایی ماهی گیران میفشانند فسون از سر گیسوهاشان. همچنان خواهم راند. تو روز دنبال چی میگردی؟ پی سهرابم. به این فکر میکردم که یه دوره دچار هیجانات پوچگرایی شده بود. بعد رفت دنیا رو قدم زد، اما بازم رسید به همین درخت گوشه حیات پدرش. پس اینجا داری دنبالش میگردی؟ نمیدونم از کدوم سمت پیداش میکنم، اما این آدم نه زندانی سیاسی بوده، نه اهل زد و بند بوده، نه شرابخوار بوده، نه زنباره بوده. نمیدونم. جای مردان سیاست بنشانید درخت. این یعنی شرابخواری، عشقبازی، حبس در عالم هستی. یه سیاستمدار رو دوش مردم سوار میشه ولی شاعر نه. یه زمانی پی بودا رفته بوده، اینطور میگن. و زیر آن بانیان سبز تنومند چه خوبی آدم است. عبارتی که به ییلاق ذهن وارد شد. وسیع باش و تنها و سر به زیر و سخت. کاش میدونستم توی اون کلت چی میگذره. هرچی هست به درد تو نمیخوره. اینجوری دلم میگیره. انگار اون سهراب که سال پیش توی لندن دیدمش مرده. من که گفتم دنبالم نیا، میخوره تو ذوقت. چرا بر نمیگردی لندن؟ هوای لندن آزارم میده. دلم اینجاست، پیش تو. سایه عزیز، تو از من مسافر چه توقعی داری؟ تو همیشه مسافر بودی، تمومی نداره. این دفعه فرق میکنه. وقت تنگه.
باید اتاق آبی رو بنویسم. سال گذشته هم در مورد اتاق آبی نوشتی. حالا دیگه چرا؟ من دچار این اتاق آبی شدم. اتاق آبی نمایش تمثیلی عالم و کالبد انسان بود. صحنه درام تفرقه پذیری و بازیابی وحدت بود. راهنمای رستگاری بود. جای بیدار شدن خودآگاهی رهاننده. اتاق آبی یادآور نیمتنگ بود که خانه تقویم است و کائنات را در خود دارد. قاعده‌اش مربع است که سمبل زمین است و بامش به شیوه آسمان گرد است. بفرمایید. سلام. دختر وزیر تشریف دارن؟ سایه؟ همین جا بود. انگار اینجا رو ترک کرد. در پست و بلند بام وزشی انسانی بود. نفس بود. هوا بود. روی بام همیشه پا برهنه بودم. پا برهنگی نعمتی بود که از دست رفت. کفش تهمانده تلاش آدم است در راه انکار حبود. تمثیلی از غم دورماندگی از بهشت. ناامید نشو. اگه اینجا نصب کنی حتما جواب میگیری. بیا به این زن، بیا بریم وقت دیگه. تو چرا همش دنبال منی؟ چرا عکس میگیری؟ ها؟ چه عکسی؟ میبینم چند روزه داری عکس میگیری. واقعا میخوای بدونی؟ خب آره. من میخوام با تو یه عکسایی از سهراب بسازم. کارت درست نیست. داری سوء استفاده میکنی. تو چی؟ تو از سهراب سوء استفاده نمی کنی؟ باز زدی جاده خاکی؟ این بوم این وسط چی کار میکنه؟ وسط این همه هاگیر واگیر دوباره بساط نقاشی تعلم کردی؟ شاید بخوام شمایل تو رو این بار بکشم. نه عزیزم، من از این شانسا ندارم. همه تحقیقاتم رو جمع‌آوری کردم، ویرایششون کردم، واسه ایمیل فرستادم. اما من مطمئنم تو اصلا نگاهشون هم نکردی. چرا اینقدر ناراحتی سیمین عزیز؟ تو چراغی توی تاریکی من هستی. چرا ناراحتی؟
اما واقعیت این نیست. تو دلت میخواد اینجا تنها باشی. خوشبال سفری فعلا اون جایگزین من شده. حق داری. رو روال نیستم. خودم میدونم. شاید تو این سفر باید تنها می بودم. تو این مدت خیلی تنهایی اومدی اینجا سفر. اما بعید میدونم به نتیجه خاصی رسیده باشی. آدم با یکی دوتا سفر به نتیجه نمیرسه سیمین عزیز. خودت میدونی من با چه مصیبت و بدبختی این اسپانسر رو پیدا کردم و نگهش داشتم. مشکلات مالی تو کم از گرفتاری من نیست. برای چی اینقدر همه چیو سخت میگیری؟ بس دست به دست همدیگه بدیم زودتر این پروژه رو تمومش کنیم دیگه. فعلا تو به تحقیقات میدانیت ادامه بده. کمی با خودم خلوت کنم باید. معمار باشی آرشیتکت، حکیم باشی دکتر، نقاش آرتیست، غذای سفره ساندویچ. برات هندونه آوردم. ممنون، نمیخورم. مال باغچه خودم. از من دلخوری؟ نه، چرا دلخور باشم؟ پسر، من معلمت بودم. یعنی نمیفهمم حال تو. خیلی خوب، میخورم که بفهمی دلخور نیست. حالا چی مینویسی؟ چیز به درد بخوری نیست. میدونم که به درد بخور نیست، ولی نمیتونی از من مخفیش کن. بده من. فکر کردی چون پیر شدم پست بر نمیام ها؟ بده من. از کجا بودی من قلقلکم؟ کاش دخترم زنده بود. لاله، من میتونستم با بچه هاش بازی کنم، با نوه هم. ولی حالا یه آدم بی خاصیته توی این نکبت تنهایی. من نه معلم خوبی بودم، نه شوهر خوبی، نه پدر خوبی. میخوام به این زندگی تنهایی خاتمه بدم. کمکم کن سهراب تا تمومش کنم.
بیشتر از این خودتو عذاب نده. تو بخشی از واقعیت زمانه ما هستی. شاید که چاره دست تو نبوده. زهرا، چرا خودتو پاسوز میکنی؟ چرا زندگیتو نمیکنی؟ اون دختره که پیته خاطر تو رو میخواد. چرا ازش دوری میکنی؟ من زیاد موندنی نیستم. نمیتونم یکی رو پای خودم بسازونم. اما مرگ پایان کبودار نیست. باید بنویسم. وقت کمه. باید اتاق آبی رو تمام کنم. باید بنویسم. این نامه مال شماست؟ بله. خب سایه رو از کجا میشناسی؟ سایه، میدونی چی برام جالبه؟ اینکه واقعا فکر میکنم اگه خود سایه الان زنده بود و شما رو با این همه شباهت میدید چه حالی بهش دست میداد. در مورد سایه آقای سفری داستانشو گفته. ارتباطشون رسمی بوده، در حدی آشنایی. شاید به دردم زیاد نخوره دیگه. سفری روانیه که باعث مرگ زنش بوده. همسایه هاش میگن. وقت شما واقعا حرفشو باور داری؟ آره، روان پریشی داره، اما حرفاش دور از واقعیت نیست. حرفای سفری رو بریز زور. بیاد از خط خود سایه رو بخون. رابطه سهراب و سایه خیلی هم عاشقانه بوده. سایه عمه من بود. عمه سایه تا لحظه ای که فوت کرد عشق سهراب تو دلش واقعا نگه داشت. این دفتر تمام خاطرات سایه با سهرابه. من سالها با این دفتر خاطرات زندگی کردم. سایه وار با عشقش عاشقی کردم. این کوچه رو ببین. این درخت رو نگاه کن. تا اینکه تو اومدی کاشون با خودم گفتم سهراب اومد سراغ سایه سهراب. یادتان هست که اغلب به شما میگفتم شما مثل آن صورت وسط توی آن تابلوی بزرگی، گاهی هم مثل یکی از آن دو شکوفه گیلاس. اما بعضی وقتها شما بی‌شباهت به یک روباه نیستید. میدانید چطور؟ یک روباه خوب و براق با زبان شیرین و نرم و کلماتی سحرآمیز و فریبنده، و این کلمات را چنان خوب به کار میبرید و از قدرت آن چنان مطمئن هستید که مرا بیشتر به خنده میاندازید. من حربه‌ای خطرناکتر دارم. تو زن شبانه موعودی که به من شعر تلقین می کند. تو پاره تن من شده ای، خواهر شده ای، تکامل خوش رنگ شده ای و من تمام شب را با تو خواهم خوابید. مرا با کلامتان نترسانید. در این جنگ کوچک من حربه‌ای خطرناکتر دارم. چه اتفاق عجیبی. امشب ماه توی آسمون لندن پیدا شده. اینجا جای ساغره. تو اینجا دنبال چی میگردی استاد؟ فکر نمی کنی ساغر رو زیادی پای دارغاری میشوندی؟
شایدم به خاطر همین بیمار شد و جونشو از دست داد. ساغر از درس و مدرسه بدش می اومد. عاشق قالی بافی بود. من فقط میخواستم کمکش کنم. غافل شد از درسش چون عاشق معلمش شده بود. اون تازه داشت تو حوضچه تو مثل یه ماهی کوچولو شنا میکرد. هنوز دریا رو ندیده. من وقتی میرم رو پشت بوم که اون کفتر سفیده رو بگیرم، مردم میان پرش میدن. فکر میکنن من دیوونم، عقلمو از دست دادم، میخوام خودمو بکشم. تو کمکم میکنی؟ واقعا که دنیای کودکی زیباست. تو هنوز با دنیای کودکی عشق میکنی؟ تو با دنیای کودکی عشق نمی‌کنی. من چند سالیه که فقط با تو عشق میکنم. چای تو بخور، سرد میشه. تو فکر ساغری؟ اگه چند روز دیگه صبر کنه کار نکنه بچهش دنیا میاد. ولی تقصیر منم هست. من کفتر رو نگرفتم هنوز. باید کفتر رو بگیرم براش. ناز کرده. باید کفتر رو بگیرم. اون روز تو رو گم کرده بودم. نمیدونم. شاید خودم گم شده بودم. برام عجیب بود. تو بودی اما نبودی. تو نبودی اما بودی. شده بودی درخت. شده بودی همه درخت های اون باغ. شده بودی 10 درخت پشت به پشت هم. سهراب، سهراب، فکر کردم رفتی تهران. رفته بودم نظر کنم. مگه تو هم نظر داری؟
منظورت چیه؟ پاشو لباستو بپوش. منظوری نداشتم. میخواستم مدل نقاشیت شم. تو که میدونی من از این کارا نمیکنم. تو که قبلا هم فیگوراتیو کار کردی. مگه یوکو مدل ژاپنی چندین بار مدل نقاشیت نشده بود برهنه؟ اون به خاطر استاد بود، برای کلاس، برای همه افراد بود، اما با این حال من نکشیدم. تو توی این سالها از ژاپن چی فهمیدی؟ درسته من رفتم برای کشیدن نقاشی و یاد گرفتن حکاکی، اما به چیز دیگه ای رسیدم. چی؟ ژاپنی در پس گذرا بودن نیلوفر و پایداری کاج چیزی یکسان میبینه. ناراحتی؟ وای سهراب بیمزه ترسیدم. زندگی یعنی یکسار پرید. از چه دلتنگ شده ای؟ باشه پیش شما. راستی عکس هم داری ازشون؟ عکس 2 نفره. ببین اون موقع زندگی میکردن، مثل الان نبود که فقط عکس میگیرن. خوبه؟ به چی فکر میکنی؟ منو فراموش کن، خواهش میکنم. دلخوشی ها کم نیست. دلخوشی ها کم نیست. پدرم وقتی مرد آسمان آبی بود. مادرم بیخبر از خواب پرید. خواهرم زیبا شد. اوضاع طبیعی هندوستان بگو. نمیدونی؟
چی می نویسن؟ ساد؟ گفتی ساد؟ کلاس بزرگ بود. آفتاب آمده بود تو. سرهای ما توی کتاب بود. نمیشد سر بلند کرد. تماشای آفتاب تخلف بود. آن روز حسن خوب را چوب خوانده بود. من تصمیم گرفتم برم. خیلی با خودم فکر کردم. احساس میکنم حضورم اینجا بیفایده است. تنها باشی بهتره. هر وقت از خیالاتت در اومدی میتونی رو من حساب کنی. میخواهم کتابهایم را به گوشه‌ای پرتاب کنم. کعبه نقاشان را پشت سر بگذارم. بروم در شیب یکی از دره‌های سرزمین خودمان ساعتها به سرخی یک گل شقایق خیره شوم. چه کسی میتواند به من و این پندارهایم بخندد؟ برای چه یک دیوار کاهگلی که روزی از سایه‌اش گذشته ایم نتواند در زندگی ما رخنه کند؟ چرا یک کلاغ که بر شاخه کاجی دیده ایم نتواند جاپای خودش را روی احساس ما بگذارد؟ این عکسای من چه دردی از تو دوا کرد؟ پول خوبی بابتش بهم دادن. پول خوبی بابت عکسای من دادن؟ کدوم احمقی بودی همچین کاری کرده؟ خاطره. خاطره؟ خاطره کی؟ اسمت چیه؟ نیلوفر. اما یه نفر بهم میگفت نیلو. میگفت نقاشی پوست از کله آدم میکند. تازه طلبکار هم هست. نباید به نقاشی رو داد. سوار آدم میشم.
سهراب عزیزم، جانم فدایت. دلم بس زیاد آزرده از تو. می انگارم که هزاران سال است که خود را از من پنهان کرده ای. چه چیزی قلب تو را تبدیل به سنگ کرده است؟ پارسال برای دوباره یافتنت به ایران آمدم. خیلی به دنبالت گشتم. در تهران دوستی گفت که ناخوش بودی و برای درمان به لندن رفته ای. من سراسیمه به لندن بازگشتم. تصور می کردم برای دیدن من ناخوشی را بهانه کرده ای. مدتی پریشان حال وجب به وجب لندن را پیجوی تو شدم. باز شنیدم به ایران بازگشته ای. ای سنگ دل، تو چطور از کنار من بدون نفس گذر کردی؟ من که از بازترین پنجره با مردم این ناحیه صحبت کردم. حرفی از جنس زمان نشنیدم. هیچ چشمی عاشقانه به زمین خیره نبود. کسی از دیدن یک باغچه مجذوب نشد. هیچ کس زاغچه ای را سر یک مزرعه جدی نگرفت. دیروز بود که فهمیدم در این بیمارستان بستری شده ای. میگویم سهراب سرطان خون دارد و میمیرد. چرا من درد تو را نفهمیدم؟ چرا تو دردت را به من نفهماندی؟ الان من پشت در شیشه‌ای تو نشستم و صدای قلب تو را میشنوم. باید امشب بروم. باید امشب چمدانی را که به اندازه پیراهن تنهایی من جا دارد بردارم و به سمتی بروم که درختان حماسی پیداست. روبان وسعت بیواژه که همواره مرا میخواند. نمیدونم، شاید. روزی خواهم آمد و پیامی خواهم آورد. در رکا نور خواهم ریخت و صدا خواهم در داد: ای سبد هاتون پر خواب، سیب آوردم، سیب سرخ خورشید. خواهم آمد، گل یاسی به گدا خواهم داد، زن زیبای جزامی را گوشواره دیگر خواهم بخشید. کور را خواهم گفت چه تماشا دارد باغ. دورگردی خواهم شد، کوچه ها را خواهم گشت، جار خواهم زد: آه شبنم، شبنم، شبنم. صدا خواهم در
نصیبه گدا خواهم داد، خواهم آمد سر هر دیواری میخکی خواهم کاشت، دورگردی خواهم شد، کوچه ها را خواهم گشت، پای هر پنجره‌ای شعری خواهم خواند و جار خواهم زد.